سلام دوستان، امیدوارم که حال همه شما خوب باشد. خب در این ویدیو ما درباره کمی کامپیوتر باز ویدیو میکنیم درباره پروودنیک و پروودنیک چگونه فایل ساخت، چگونه پاپکا ساخت و کمی عموما درباره همین پروودنیک و فایل ها و پاپکا ها صحبت میکنیم برای استفاده کردن در کامپیوتر. خب همه فایل های ما بچه ها در پروودنیک جایگیر هستند. پروودنیک همین است خودش، مثلا که من این حال شدمش. خب در پروودنیک بگیم که مانند یک شکاف است بگیم بچه ها که در درون اون کتاب های که فایل های ما جایگیر است برای اگر عادی گیریم. خب در اینجا وقتی پروودنیک ما میکشویم در ویندوز 10 4 تا مثلا قسم اساسی دارد: بیستری دستوب، وان درایو، ای برای دیگه چی است، اتت کامپیوتر، ای ستا. خب اساس چیزایی که برای ما اساس ترین است لازم است در اتت کامپیوتر می باشد. و بیاید اکنون من یک دو چیزاش میفهمونم. بیستری دستوب بچه ها، بیستری دستوب دا همون چیزایی که ذکر پیش میکنیم ما بسیار از آن استفاده میکنیم، مثلا رابطی ساز загрузки دکومنت изображение یا باید همیشه در بیستری دستوب باشه، یعنی دسترس باشن به زود. خب در آن درایورش ای بچه ها برای بگیم و خودش در یک جای دیگه ساخت میکند چیزهای شما حتی میتونید چیز آدرس مثلا سیلکا قطعی و دوستان تو رای کنید. ای هم فکر میکنم بعدا این را در باش ویدیو میکنم و بعدا اتت کامپیوتر است که ما گفتیم که در اینجا همه چیزهای ما جایگیر هستند. خب و باز در اینجا چی داریم ما بچه ها؟ ست داریم که ست ما در باش ویدیو نمیکنیم به خاطر که ما امکانش نداریم. ست بچه ها برای پیوست کردن چند تا کامپیوتر، وقتی که ما چند تا کامپیوتر رو پیوست میکنیم ما توانیم که در دیگر کامپیوترها توانیم فایل بسازیم یا که فایلاشو دارید کنیم که ما چند تا کامپیوتر نداریم و امکانات این رو ویدیوش هم کردنشو نداریم. خب چقدر که ما فهمیدیم چیزای وقتی لازم بود در اینجا. خب بیایید اکنون چی خیلی در کامپیوتر بچه ها وقتی که شما همین پروودنیک رو میکشوید همه ادرس هست، فهمیدیم بچه ها؟ ادرسش در همین بالایی که من عین حال از میکشویم این رو. خب وقتی که میجقین شما همجا ادرس هست، مثلا وقتی میجقین میرود مثال دکومنتی изображение، مثال آلبومی همخه رفتن میگیره بچه ها چی نه ادرسی چیزش میشه، در اینجا ادرسی فایل هست. اگر ما همین رو اومده در براوزر میکنیم، حتی در براوزر و همین خیلی ادرس با شما میکشوید که یعنی دست اینیای ایران نمیبینید شما. خب چگونه ما پاپکا میسازیم بچه ها؟ پاپکا را ساختنش مثلا دکومنت نمیداریم برای دکومنت ساختن. اگر فایلی عادی بسازیم بچه ها، فایلی که مثال برای استفاده کردن وارد هر چیز ساختنش اساس فایلایی که لازمه مثال وارد، اکسل، اینها شما اساسش باید از درون پروگرام خودش بسازید. اما اگر که خواهید چرز مثلا چی سازید به پروگرام، مثال میگیره طرفی راست میشکه رو میجقید زیر میکنید کلیک و در اینجا قسمی سازده میشکر در باش میگذاره و یک چرخ دیگر و به شما میکشه. در اینجا پاپکا یارلیک تچشنی رسون خیش برای رسون که دکومنت فرمت تکست دکومنت و غیرش. خب برای ساختن دکومنت شما میگیرید تکست دکومنت فرق داره میجقیم و ما چقدر که گفتیم فایل اساس فرق کردنش از همین نقطه آخرش هست. مثلا ما میگیریم مثال چی فایل گذاریم نوشا وظیفه مناسبه وظیفه مثلا تکستی یعنی آخرش برای ما مهمه چی فایل های برای انمو برای معلوم میکنم. میگم ما اگر فایلش بخشش پرمین واد میکنیم برای نام تغییر دادن.
همین تکستشه با جاش میگیریم دوکس بنویسیم. در بنویسیم уже دیگه این وارد میشود. فهمیدید؟ و ساختن دکمنت. اگر شما просто خواهید که میخواید تکستوی دکمنت میسازید که مثلا گونچ نویسید، просто میخواید گونچ میگیریم مینویسیم تمام این مثال تکستی و در بالاش میجقیم تمام با یگان فایل میکشویمش که از آن استفاده کردن میگیریم مثال مینویسیم. خب این چرا فایل سازیش ما گفتیم بچه‌ها یگان مشکلی ندارد. طرف راستی میشکر رو میجقیم در بالای سازد. من برنامه‌های بچه‌ها برنامه‌های وارد، اکسل و غیره همین مثلا آفیس رو ندارم، به خاطر برای من در وقت سازد نمایش نمیدهد. وقتی شما اگر برنامه‌های وارد، اکسل اینا را سامید کردگی باشد، هنگامی که شما سازد رو میجقید و باید در اینجا در لیست یا باید سازد مثلا وارد، سازد اکسل هم باید در این قسم برای شما داشته باشد. خب ما چه گفتیم سازد میکنیم تکست دکمنت یا اینکه دیگرش تکست دکمنت اگر گرفتیم دایرکت میکنیم و فرمت خودم رو میذاریم مثلا index.html میگیم فایل html میشود. خب اینش و چگونه ما پاپکا سازیم. خب پاپکا بچه‌ها یگان مشکل دارد. طرف دستی راست میشکر رو میجقیم طرف راستش رو و سازد پاپکا رو میگیریم مثلا مینویسیم که کارها من تاجیک بنویسیم میشه و فایل در روی گذاشتن چه بچه‌ها میگذاریم مثلا رو میگیم در بالاش میبریم خودش تمام روی پاپکای کارها میرود و یا اینکه اینشم مین تکستش هم همین خیال بچه‌ها ایشم میخواد و درون کارها میداریم. باز یه پاپکا دیگه اگر بخوایم چی مثلا پاپکا د مثلا. خب این وظیفه‌شو در اینجاش می‌دوزیم. همون خیال که می‌دونیم رفتن میگه پاپکا که درون بدون ساخته میشود میرن برای آسان کردن کارها. مثلا همه فایل‌ها رو عدل نسازیم یعنی روبرو نسازیم همشو عدل مثلا نامگذاری که موزیکای انگلیسی، موزیکای روسی، درس‌های روسی، درس‌های انگلیسی پاپکا کرده درست جابجا کنیم. خب بچه‌ها و در کامپیوتر چیزی که مثلا ما داریم اساس در همین کامپیوتر است بچه‌ها. خب در اینجا جاست که دیسک مای لوکال دیسک و اینش هسته و بعد دیگر پاپکای ما اگر ما فلش کارت بزنیم در کامپیوتر خود بچه‌ها فلش کارت وقتی زدیم آن هم در همینجا برای بنواز گذاشته میشود USB ما مثلا یا اینکه در این طرف پایانی اتت کامپیوتر دارم که شما میتوانید از آنها استفاده کنید. خب تشید. خب باز چی رو میتوانیم ما در اینجا گوییم و رباش استال که داریم ما هم مثلا چی چیزایی که در رباش استال ما هست در رباش استال ما هست زاگروس که وقتی ما زاگروس که میکنیم اگر پیوست در اینجا باشه زاگروس که در میاد فایل وارد نشود دکمنتی. خب دیگه برای دکمنتمون است اگر خمون برای یگان کار ساختن و در اینجا عکس ها هست یعنی زبرژنیا ویدیوها موزیکا ها. خب همین ها هستن شما میتونید خوب استفاده کنید و باز چی میتونم گفتم. خب شما بچه‌ها هیچ وقت کوشش کنید که با همین لوکال دیسک وقتی که در اومده در اینجا پرفلاکس نرسین. اینها چیزایی چیه ویندوز خودشه ادالی نکنید هیچ هم ندارد. پروگرام فایلز و پروگرام فایلز x86 این هم برای فایلایی که شما وقتی که دانلود میکنید یعنی اسکچات میکنید در اینجا و یا سخنی نشوند شما نباید اینها را دلیت کنید برای که شما سیستم را خلل میرسونید. خب این که ویندوز هست این باید تماما در این کار دار نشد که برای ویندوز اگر شما دارید یگان چیزی رو دلیت کنید شما سیستم را ویران میکنید برای که خب سیستم با کمک های فایل های خودش کار میکنه. نباید در اینجا یگان چیزی رو ما از چیز ما دلیت کنیم خوبش نداریم در اون همین ویندوزش و در اینجا زامپ. خب این زامپش برای خدمت کاری مای و در اینجا قضاوت الیای. خب در اینجا دیگر همین چیز مثلا آپشی داریم
که بعدا وقتی учёный записи ساختیم من به شما خوبتر باز میفهمم. و در اینجا تاجیک است که در اینجا همین فایلایی که داریم همون هست. من در اینجا یوزری که شما وقتی چی میکنین من برایم تاجیک داشتگی میشه. خب دیگر فکر میکنم همین قدر بود. من گفتم در اینجا درباره خواستم به شما فهمانم. خب اگر یگان شما سوال باشد به ما دهید من به شما حتما میفهمم. خب شاید که در اینجا بچه‌ها باز یک چیزی رو بگم. داکومنتی کارها. خب در اینجا ما گلاون داریم بچه‌ها. خب وقتی که شما اینو میجقید شما در اینجا چی داره؟ پاپکا، همین پاپکا سازی شد که مثال میتونید از این قسمی گلاونی هم سازید یا اینکه فایل سازی است. خب دیگر ایناش کار خودتونه یا اینکه ادکریت یکون فایل ادکریت کردنه. باز چی داریم؟ دیلیشن، ژورنال، удалить якон чизша файла ёки папкара копировать всё. Мисол дар инҷа ягон чизи дар главни важнитар надорад. Мисал виреза удалить кардан, скопировать пут. Агар адресшо нахоҳед адресшо копировать мекунед, переименовать номша тағйир додан журнала шиқа журнала свойства, яъне чӣ чизо дорад папка, мисол новая папка, размериш чӣ неста, адресни стронкаш, дариҷа настройкаш. Хоб دیگه چیزی هست که فکر میکنم قدر مهم نیستند برای شخصانی که تنها خواهند که کامپیوتر را استفاده کنند. خب برای که ادمنستراتور باشند خب دیگر شاید مهمتر باشد. و از سوال دید اگر یگان سوالی که باشد من حتما به شما چی پیشکش خواهم کرد. خب تا درس‌های دیگر موفق سربلند باشید. خدایا